اول وقت رو بخوانید، بر این طریقه حق استقامت کنید، از گناه اجتناب کنید، واجبات رو به جا بیارید، اون چنان دست عنایت او بر سر شما کشیده میشه که اون وقت خواهید فهمید چه خبره. منتها ما راه رو باید بریم، بعد ببینیم به مقصد کی میرسیم. راه نرفته به مقصد نمیشه رسید. افسوس عمر گذشت، ما قدر نعمت رو نمیدانیم. کسانی که در زمان غیبت این چنین که گفتم عمل کنن، مقامشون اینه. یعنی هر یک از شما این سعادت رو دارید، سعی کنید از دست ندید. این روایتی است که حجت خدا سید الساجدین زین العابدین بیان کرده که صدوق نقل میکنه. اون کسانی که در غیبت امام زمان بر این مذهب باقی بمانند و این عقیده رو از دست ندهند، هر یکشون ثواب 1000 شهید از شهداء بدر و احد رو دارند. مقام شماها هم چه مقامیه؟ حالا راه چیه؟ راه اینه: از امروز نماز رو بر هر کار مقدم بذارید. این کلمه اوله. ربط با خدا را حفظ کنید. نماز را با همه مطالب قیاس نکنید. این شرط اوله. بعد از نماز صبح هر روز آخر مفاتیح دعای عهد، اون دعا رو بخوانید. چشمها را از نامحرم بپوشید، شکم رو از حرام حفظ کنید، واجبات الهیه را به جا بیارید. تمامتون اسمتون در دفتری نوشته میشه که در صدر اون دفتر اسم حبیب ابن مظاهره، اسم حر ابن یزید ریاحیه. راه سعادت اینه. خود امام فرمود ذالک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب. این غیبی که در این آیه هست حجت ابن الحسنه. و مجلس ما به اسم امام زمان شروع شد، به اسم او هم باید ختم بشه. نزدیک ظهر دیگه امیدواریم همتون از این مجلس با این برنامه با عنایت خاص امام زمان به اوطانتون برگردید. سعی کنید هر روز بدون استثناء یک قسمت قرآن رو بخوانید، حداقل 50 آیه. اگر بخواهید 10 برکت در دنیا و آخرت نصیبتون بشه، از امروز شروع کنید. هر روز یک سوره یاسین بخوانید.
چون ایام امام زمانه، اون سوره یاسین را که هر روز میخوانید هدیه کنید به خود امام زمان. انشاءالله با این برنامه هم سعادت دنیاتون تأمین میشه، هم سعادت آخرتتون. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا معينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا